اربعین حسینی ابا عبدالله. این راهپیمایی یک دعوت به اسلامه، دعوت بشریت به اسلامه و دعوت همه مسلمین و بشریت به تشیعه. این راهپیمایی دعوت به امام حسینه، دعوت به قرآنه، چون تو دنیا نظیر نداره. اگه دنیا چشم داشته باشه، چشماش متاسفانه دست دشمنه، اینا چشمای دنیا رو میبندن روی این حادثه و ما باید خیلی تلاش کنیم از طریق این فضای مجازی، اینا که خیلی قابل کنترل برایشون هنوز نیست، اینو منتقل کنیم اصلا ببینن. من میگم اصلا توضیح نمیخواد، فقط نشون بدید به دنیا که 20 میلیون آدم راه افتادن پیاده تو این وضعیت عراق دارن میرن، اصلا این خودش سوال ایجاد میکنه. دنیا میگه چی اینا عاقلن دیوونن، چی میگن اینا، کجا دارن میرن؟ این سوال خوبی، یک جرقه ای. اگر ما درست این لحظه رو درست دریافت کنیم، از این جرقه میتونیم یک انبار آتش درست کنیم، میتونیم این جرقه رو بندازیم به انبار کاه همه مستکبران جهان. این جرقه باید، اگر درست این جرقه رو باید جهانیش کنیم. از این جرقه انقلاب میاد بیرون. اصلا انقلاب ما، انقلاب 40 انقلاب امام حسین بود. حالا اونا که سنتون جواب نمیده، بدونید تو انقلاب اولین باری که هم شاه هم آمریکا تو اسناد لانه جاسوسی هم هست ترسیدن و فهمیدن دیگه دارن میرن، راهپیمایی عاشورا و راهپیمایی 40 بود. تا قبل از او هنوز به این محاسبه، به این جنبندی نرسیده بودن. راهپیمایی عاشورا و راهپیمایی 40 بود که هم شاه یه مرتبه ترسید، فهمید داره کار تمام میشه. هم تو اسناد لانه هم من خودم اینو دیدم، بعد از محرم 57 اینا گفتن دیگه ما داریم شکست میخوریم. این انقلاب تو جنگ هم همینطور بود. باز اونایی که سنشون اجازه میده، ما تو زمان جنگ یک عملیات نداشتیم که به اسم امام حسین نباشه. یک عملیات نبود که شب عملیات بچه‌ها اسم حسین رو نبرن و نرن. ما انقلابمون، پیروزی های جنگ را همش مال امام حسین بود. لبنان ضرباتی که به اسرائیلیا خورد از امام حسین بود. انتفاضه فلسطین الهام از حزب الله لبنان بود، کار امام حسین بود. قضایای 40 حسینی